ایرپاد پرویی که سفارش خود کشور امریکاست. درسته های کپیه، اما از نظر طراحی و کیفیت ساخت با ایرپاد 10 میلیون تومانی اپل بو نمیزنیم. بریم برای آنباکس. قبل از هر چیزی بهتون بگم که این ایرپادی که میبینید از های کپی های دیگه توی بازار واقعا کیفیت ساختش بالاتره، چون سفارش خود کشور امریکاست. حتی سریال نامبر و لوگوی اپل هم روی جعبهش هست. در جعبه رو که باز کنیم، داخل جعبه یه سری دفترچه و اطلاع در مورد ایرپادها هست. خود کیس رو داریم و این زیرم چندین سری سیلیکونی با توجه به فرم گوش شما کوچیک و بزرگ میتونید عوضش کنید. کابل لایتینگ هم داره. خود کیسش هم داریم که از متریال ساخت بالایی برخورداره و دو تا ایرپاد رو میتونید داخلش بذارید. ایرپاد پرو به همه گوشی اندرویدی و آی او اس متصل میشه. هیچ محدودیتی براش نیست. داخل گوش خیلی راحت قرار میگیره. سنسور لمسی این بغلش داره، میتونید باهاش تماس جواب بدید، رد تماس بزنید، موزیک رو کنترل کنید و سیری هم باهاش فعال کنید. چون این سنسور لمسیشه که میتونید باهاش موزیک رو پلی کنید، فقط کیفیت سرور رو داشته باشید. واقعا عالیه. اگر شما مثل من باشگاه میرید یا توی محیط‌های شلوغ نمیخواید گوشی موبایلتون رو در بیارید، 100% بهتون پیشنهاد میکنم این ایرپاد پرو رو تهیه کنید. هم نمای فوق‌العاده‌ای داره، همین که خیلی هم کاربردیه، چه برای موزیک چه برای مکالمه. قیمتش هم که استثنایی 0.1 پول برند اپلشه.